در تاریخ نیروی هوایی ایران جنگنده‌های متعددی از کشورهای مختلف به خدمت گرفته شده اند. با این حال در میان تمامی این هواپیماها برخی مدل‌های جنگنده سخو که در مقاطع مختلف وارد ایران شدند نقش ویژه‌ای در تحولات نظامی کشور داشته‌اند. داستان جنگنده‌های سخو در ایران به دوران جنگ ایران و عراق باز می‌گردد، زمانی که نیروی هوایی ایران به دنبال جایگزین‌هایی برای هواپیماهای غربی خود بود که به دلیل تحریم‌ها، قطعات و تجهیزات مورد نیازشان به سختی تأمین می‌شدند. در اوایل دهه 1980 میلادی جنگ ایران و عراق به اوج خود رسیده بود و نیروی هوایی ارتش جمهوری اسلامی ایران که بیشتر به جنگنده‌های آمریکایی مانند F4 فانتوم، F14 تامکت و F5 تایگر وابسته بود، با مشکلات زیادی در زمینه تعمیر و نگهداری این هواپیماها مواجه شد. با تشدید تحریم‌ها، تأمین قطعات یدکی برای این جنگنده‌ها روز به روز سخت‌تر می‌شد و ایران مجبور شد به دنبال منابع جایگزین بگردد. در همین حال، توجه ایران به جنگنده‌های روسی نیز جلب شد. یکی از اولین مدل‌های جنگنده سخو که در اختیار ایران قرار گرفت، سخو 22 بود. این جنگنده یک بمب افکن ضربتی متحرک بود که در آن زمان توسط شوروی تولید و به چندین کشور از جمله عراق صادر شده بود. اما نکته جالب اینجا بود که ایران این جنگنده ها را مستقیما از روسیه خریداری نکرد، بلکه در جریان جنگ تعدادی از این هواپیماها را از عراق به غنیمت گرفت. در سالهای پایانی جنگ ایران و عراق تعدادی از خلبانان عراقی که از سرنوشت جنگ ناامید شده بودند تصمیم گرفتند که به ایران پناهنده شوند. در نتیجه چندین فروند جنگنده از جمله سخو 22، میراژ F1 و برخی دیگر از هواپیماهای عراقی به ایران گریختند. نیروی هوایی ایران با بررسی این جنگنده ها تصمیم گرفت که برخی از آنها را وارد خدمت کند. سخو 22 یکی از این جنگنده ها بود که پس از تعمیر و بازسازی در مأموریت های نظامی مورد استفاده قرار گرفت. سخو 22 یک جنگنده تهاجمی متحرک بود که قابلیت پرواز در ارتفاع پایین و انجام حملات دقیق علیه اهداف زمینی را داشت. این جنگنده به دلیل طراحی خاص خود می توانست در شرایط سخت عملیاتی به پرواز درآید و از باندهای کوتاه برای برخاستن و فرود استفاده کند. با این حال نبود قطعات یدکی و دشواری در نگهداری آن باعث شد که به مرور زمان این جنگنده ها از ناوگان عملیاتی ایران کنار گذاشته شوند. یکی دیگر از مدل‌های مهم جنگنده‌های سخو که وارد نیروی هوایی ایران شد، سخو 24 بود. این جنگنده که در دهه 1990 میلادی از روسیه خریداری شد، به یکی از پیشرفته‌ترین بمب افکن‌های نیروی هوایی ایران تبدیل شد. سخو 24 یک بمب افکن تهاجمی دوربرد بود که قابلیت حمل تسلیحات سنگین و دقیق را داشت. این جنگنده می توانست با سرعت بالا در ارتفاع پایین پرواز کند و به اهداف زمینی دشمن حمله نماید. یکی از مهمترین ویژگی‌های سخو 24 توانایی آن در حمله به اهداف استراتژیک مانند پایگاه‌های نظامی، پل‌ها و تأسیسات مهم دشمن بود. این جنگنده ها برای نیروی هوایی ایران اهمیت زیادی داشتند، زیرا با تحریم های غرب ایران امکان دسترسی به بمب افکن های غربی را نداشت. ایران در دهه 1990 میلادی توانست تعدادی از این جنگنده ها را از روسیه دریافت کند و آنها را وارد خدمت نماید. در طول سالهای بعد ایران این جنگنده ها را بارها به روز رسانی کرد و توانایی های آنها را افزایش داد. در کنار سخو 22 و سخو 24 ایران در مقطعی به جنگنده سخو 25 نیز علاقه نشان داد. این جنگنده که برای پشتیبانی نزدیک از نیروهای زمینی طراحی شده بود، توانایی حمله دقیق به اهداف زمینی را داشت و می توانست در محیط‌های پرخطر عملیات انجام دهد.
برخی گزارش‌ها حاکی از آن است که ایران در دوره‌ای تلاش کرد که به این جنگنده دسترسی پیدا کند، اما اطلاعات دقیقی درباره ورود آن به نیروی هوایی ایران در دست نیست. با وجود قدرت و توانایی‌های جنگنده‌های سخو، ایران در زمینه نگهداری و عملیاتی کردن آنها با چالش‌های متعددی مواجه شد. یکی از مهمترین این چالش‌ها تأمین قطعات یدکی بود. برخلاف جنگنده‌های غربی که ایران پیش از انقلاب از آنها استفاده می‌کرد و هنوز برخی از قطعات آنها را از طریق بازارهای غیررسمی تأمین می‌کند، جنگنده‌های سخو نیاز به پشتیبانی فنی از سوی روسیه داشتند. با این حال روابط ایران و روسیه همیشه پایدار نبوده است و در برخی دوره‌ها روسیه حاضر نبود قطعات مورد نیاز را به ایران تحویل دهد. از جمله چالش‌های دیگر نیاز به آموزش خلبانان و مهندسان ایرانی برای کار با این جنگنده‌ها بود. بسیاری از خلبانان ایرانی که در دوران پهلوی آموزش دیده بودند، تنها با هواپیماهای آمریکایی آشنا بودند و کار با جنگنده‌های روسی نیاز به آموزش‌های گسترده داشت. ایران مجبور شد که برخی از خلبانان خود را به روسیه بفرستد تا دوره‌های آموزشی ببینند و همچنین از تجارب کشورهای دیگر مانند سوریه در زمینه کار با جنگنده‌های سخو استفاده کند. با گذشت سالها بسیاری از جنگنده‌های قدیمی سخو در ایران از رده خارج شدند و جای خود را به هواپیماهای جدیدتر دادند. اما برخی مدل‌ها مانند سخو 24 همچنان در خدمت هستند و ایران تلاش کرده است که آنها را به روز رسانی کند. در سالهای اخیر ایران به دنبال خرید جنگنده‌های جدیدتر مانند سخو 35 بوده است تا جایگزینی برای جنگنده‌های قدیمی خود پیدا کند. در مجموع جنگنده‌های سخو نقش مهمی در تاریخ نیروی هوایی ایران اجرا کرده‌اند. از جنگنده‌های به غنیمت گرفته شده عراقی تا بمب افکن‌های دوربرد سخو 24، این هواپیماها تأثیر زیادی بر توان نظامی ایران داشته‌اند. با وجود چالش‌های فنی و تحریم‌ها، ایران توانسته است که این جنگنده‌ها را حفظ و حتی برخی از آنها را به روز رسانی کند. امروزه با پیشرفت فناوری‌های نظامی، نقش جنگنده‌های قدیمی در نیروی هوایی ایران کاهش یافته است، اما تاریخ آنها نشان می‌دهد که چگونه یک کشور می‌تواند با خلاقیت و پشتکار از هر فرصتی برای تقویت توان دفاعی خود استفاده کند. جنگنده‌های سخو در ایران نه تنها بخشی از تاریخ نظامی کشور هستند، بلکه نشان دهنده تلاش‌های مداوم ایران برای حفظ برتری هوایی در منطقه بودند. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.